آخرین نبرد، پیروزی یا شکست. سلام، به کافه بیو خوش اومدین. کلئوپاترای هفتم، ملکه مشهور مصر، در سال 69 پیش از میلاد در اسکندریه، مرکز فرهنگی سیاسی مصر، به دنیا اومد. پدرش بطلمیوس 12 پادشاه وقت مصر بود. بطلمیوسیان از تبار یکی از سرداران اسکندر مقدونی به نام بطلمیوس بودند که پس از مرگ اسکندر در مصر به قدرت رسیدند و مدت تقریباً 300 سال حکمرانی کردند. کلئوپاترا در دوران کودکی و نوجوانی برای رسیدن به قدرت آماده می‌شد و آموزش‌های وسیعی در زمینه‌های مختلف همچون سیاست، فرهنگ و زبان‌های خارجی به ویژه یونانی و مصری دریافت کرد. این آمادگی‌ها به کلئوپاترا کمک کرد که بعدها به عنوان یکی از حاکمان هوشمند و مدبر شناخته بشه. پدر کلئوپاترا که به خاطر علاقه‌اش به زدن فلوت به بطلمیوس نیزن در تاریخ معروفه، در وصیت‌نامه خودش تاکید کرد که بعد از مرگش کلئوپاترا و برادرش بطلمیوس 13 با هم ازدواج کنند و تاج و تخت مشترکاً به هر دوی اونها واگذار بشه. ازدواج کلئوپاترا با برادرش از سنتی در تمدن مصر باستان نشأت گرفته بود، جایی که ازدواج‌های درون خانواده به منظور تضمین خلوص خون سلطنتی و تثبیت قدرت خاندان حاکم انجام می‌شد. آن زمان مصر به شدت با مسائل پیچیده سیاسی و کشمکش‌های داخلی و تهدیدهای خارجی مواجه بود و البته این تصمیم به نوعی پاسخی به فشارها و موقعیت‌های سیاسی نیز بود که بطلمیوس 12 هنگام حکمرانیش با اون مواجه بود، از جمله نفوذ روزافزون روم در امور داخلی مصر. و این وضعیت در واقع کوششی بود تا نظام سلطنتی محفوظ بمونه و ثبات نسبی در کشور برقرار بشه. کلئوپاترای هفتم ابتدا با برادر کوچکترش بطلمیوس 13 و سپس پس از مرگ او با برادر دیگرش بطلمیوس 14 ازدواج کرد. این ازدواج‌ها فقط به صورت رسمی برقرار شدند و کلئوپاترا تمایلی به برقراری روابط زناشویی با اونا نداشت. در عمل کلئوپاترا بیشتر قدرت را در دست داشت و از راه‌های مختلف سعی در تثبیت موقعیت خودش کرد. با این حال این پیوندهای خانوادگی منجر به تنش‌های میان کلئوپاترا و برادراش هم شد، به ویژه با بطلمیوس 13 که سرانجام به درگیری‌های داخلی و جنگ قدرت در مصر منتهی شد. این درگیری‌ها با دخالت نیروهای خارجی همچون روم و شخص جولیوس سزار پادشاه روم پیچیده‌تر شد و نقش مهمی در تغییرات بزرگ سیاسی اون زمان و در نهایت سقوط سلسله بطلمیوسیان ایفا کرد. در واقع آنچه پدر کلئوپاترا از اون ترس داشت اتفاق افتاد. ارتباط کلئوپاترا با مارک آنتونی یکی از بخش‌های برجسته و دراماتیک در تاریخ مصر و روم باستانه که این ارتباط به این صورت شکل گرفت که پس از ترور جولیوس سزار در سال 44 پیش از میلاد امپراتوری روم به عرصه قدرت طلبی و درگیری میان سرداران نظامیش به ویژه مارک آنتونی و اکتاویانوس تقسیم شد. کلئوپاترا و مارک آنتونی برای اولین بار در اواخر سال 41 پیش از میلاد در شهر ترسوس دیدار کردند. کلئوپاترا با کاریزما و هوش سیاسیش توجه آنتونی را به خودش جلب کرد و از این فرصت برای ایجاد اتحادی استراتژیک بین مصر و روم بهره برد. آنتونی نیز که به قدرت نظامی و ثروت مصر برای مقابله با رقیباش نیاز داشت، با کلئوپاترا رابطه عاطفی و سیاسی برقرار کرد. این دو به یکدیگر علاقه‌مند شدند و رابطه‌ای بر اساس منافع مشترک سیاسی ایجاد شد. کلئوپاترا در کنار آنتونی نقش مهمی در سیاست روم ایفا کرد و این رابطه همچنین به تولد 3 فرزند انجامید. رابطه آنتونی و کلئوپاترا موجب نگرانی اکتاویانوس رقیب آنتونی شد، چرا که او این اتحاد رو تهدیدی برای نفوذ و قدرتش در روم میدید. در سال 31 پیش از میلاد جنگ اکتیوم رخ داد، جایی که ناوگان مشترک کلئوپاترا و آنتونی به وضوح مغلوب نیروهای اکتاویانوس شدند. پس از شکست در اکتیوم، آنتونی و کلئوپاترا به اسکندریه عقب نشینی کردند. اکتاویانوس به مصر لشکر کشید و در سال 30 پیش از میلاد کلئوپاترا و آنتونی پس از شکست نهایی دست به خودکشی زدند که این اقدام پایان خط برای سلطنت بطلمیوسی و آغاز دوران جدید برای مصر به عنوان یکی از استانهای روم بود. مرگ کلئوپاترا آخرین ملکه مصر یکی از رویدادهای تاریخی مهم و پر رمز و رازه.
وقتی سربازان اوکتاو وارد مصر شدند، کلئوپاترا سعی کرد مردان اسکندریه را به زور وارد قشون چریک کنه، غافل از اینکه نه تنها سربازان بلکه مردم نیز از حضور نیروهای اوکتاو استقبال کردند، چرا که از ستمگری کلئوپاترا به جان آمده بودند. بهتر از این جای داستان رو از زبان شرمیون، کنیز و همبازی کودکی کلئوپاترا از کتاب کنیز ملکه مصر نوشته مایکل پیرامو و ترجمه ذبیح الله منصوری بشنویم. خاتون من تا لحظه آخر امیدوار بود که راهی برای نجات پیدا بشه، ولی وقتی شهر از طرف اوکتاو مسخر شد و سربازاش به پشت دیوار کاخ سلطنتی رسیدند، امید خاتون من از بین رفت و به من گفت: شرمیون، من باید بمیرم. اگه به حیات خود خاتمه ندم به دست اوکتاو اسیر خواهم شد و او منو به روم خواهد برد و با خواری به هلاکت خواهد رسوند. بعد خاتون مکان پنهانی گنجهاش رو به من اطلاع داد و گفت: این مقدار برای ادامه زندگی فرزندان من کافیه. اینک برو و قفس افعی آسپیک مرا بیار. بعد از اینکه افعی مرا گزید تو قفس رو به جای اون برگردون. من مقابل خاتون خود به زمین افتادم. او منو از زمین برداشت و بوسید. رفتم قفس افعی رو آوردم. خاتون من قفس رو مقابل خودش گذاشت، در قفس را آهسته گشود و دستش رو وارد قفس کرد. افعی آسپیک بدون اینکه رعایت صاحب خودشو بکنه با سرعتی خارق‌العاده سرشو به حرکت آورد و دست کلئوپاترا رو نیش زد. خاتون من از نیش افعی نالید. بعد آهسته دستو از قفس خارج کرد و به من گفت: دردی که احساس کردم مثل درد فرو رفتن سوزن در دست بود و میدونم که غیر از این دردی رو احساس نخواهم کرد. من قفس افعی رو جای خودش گذاشتم و وقتی برگشتم دیدم چشمهاش خواب‌آلود شده. ازش پرسیدم: ای خاتون من، آیا احساس درد میکنی؟ او جواب داد: نه شرمیون، فقط خوابم میاد. سرش رو روی زانوی من گذاشت و چند لحظه بعد خوابی ابدی ملکه مصر را در رو بود. او در اون زمان 39 سال داشت. اوکتاو علیرغم قول خودش که قرار بود به خاک مصر طمع نداشته باشه و تنها وارد اسکندریه بشه، امپراتوری مصر را در دست گرفت و به مقام خدایی رسید. ولی خاتون من کلئوپاتر ثابت کرد که عظمت داره، زیرا با نیش افعی به زندگی خودش خاتمه داد تا به اسارت نره و به دست خصم خود اوکتاو به قتل نرسه و با مرگ شجاعانه خودش این شکست رو به پیروزی تبدیل کرد. ممنونم که به این داستان گوش کردید. اگه مایل به حمایت از کانال من هستید، لطفاً لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نفرمایید.